اسم دیوآپس که میاد اولین چیز اون علامت بی‌نهایته که داره به CI/CD و یه مش ابزار اشاره میکنه. این که من بخوام اپلیکیشنم رو به صورت اتوماتیک بیلدش کنم، تستش کنم، پوشش کنم داخل ایمیج رجیستریم، بخوام دیپلویش بکنم روی محیط تستم، روی محیط پروداکشنم که میتونه کلاستر کوبرنتیز باشه، یک سروری باشه، یک داکر هاستی باشه، کلاستر سورمن باشه، میشه این که من CI/CD دارم. حالا CI/CD داره به Continuous Integration و Continuous Delivery و یا Deployment اشاره میکنه. DevOps در واقع یک مش ابزار هستش که داره منو به یک هدف والی میرسونه. اون هم تعامل بین تیم‌های مختلف با هم دیگه است، یعنی بچهای تیم دیولپمنت و بچهای تیم اپریشن با هم دیگه. اون علامت بی‌نهایتی که وقتی اسم DevOps میاد به ذهنمون میاد، داره به مفهوم این اشاره میکنه که دیولپر من در طول روز داره مدام کد میزنه، پلن میریزه، کد میزنه، بیلد میکنه، تست میکنه و نهایتاً هم دیپلوی میکنه. مدام دیولپر من در حال ایجاد تغییرات هستش. دیوآپس میگه که به محض اینکه پای کد دیولپر به یک ورژن کنترلی مثل گیت رسید، باید قابلیت این رو داشته باشه که به صورت اتوماتیک بیلد شه، تست شه، استیجینگ و دیپلویمنتش انجام میشه بدون اینکه لازم باشه کاری رو این وسط ما دستی انجام بدیم. حالا این وسط یک مش ابزار هستن که برای رسیدن به این هدف به ما کمک میکنن. همونطوری که گفتم دیوآپس داره به تعامل دو تیم دیولپمنت و اپریشن اشاره میکنه. میگه من محیط دیولپمنت رو تا بیاد پای اون اپلیکیشن به محیط پروداکشن برسه و بخواد که سرویس دی بکنه رو روغن کاری و غلطک کاری میکنم که به صورت اتوماتیک این اتفاق بیفته. حالا برای همینم است که خیلی جاها میشنویم که میگن مفهوم دیوآپس توی سازمانهای مختلف متفاوته، چون دارن از ابزارهای مختلفی استفاده میکنن. میگه میخوام روغن کاری و غلطک کاری بکنم، اینو میاد با یه سری از ابزارهایی برای CI/CD انجام میده، مثل گیت لب. اگر بحث گیت آپس باشه مثل آرگو CD، مثل گیت هاب اکشن، مثل سیرکل CI، مثل بمبو اپلیکیشنی هستش که برای اطلسیان هست. بچه‌ای که با جیرا و کانفلوئنس آشنایی دارن احتمالاً اسمش رو شنیدن. دیولپر من روی سیستم خودش شروع میکنه به کد زدن. در نهایت اونو قرار هستش که روی یک رجیستری پوشش بکنه تا دیگر اعضای تیم هم بهش دسترسی داشته باشن. اون گیتی که دیولپر من روی سیستم خودش داره عملاً لوکالیه، هیچ کس بهش دسترسی نداره. نسخه‌ای که روی سیستم خودش هستش، اعضای اون تیم نمیدونن که ایشون تا کجا رفته جلو، چی کار کرده، چه تغییراتی رو داده. برای اینکه بخوایم همگیمون به یک جا دسترسی داشته باشیم توی یک ورژن کنترلی مثل گیت لب که در واقع سنترالایز هستش پوش میکنیم تا اونجا بتونیم با کمک فرایندهای حتی CI/CD و نوشتن پایپلاین این روغنکاری و غلطک کاری رو پیاده سازیش بکنیم. تا قبل از اینکه بخواد دیوآپسی وجود داشته باشه، دیولپر من روی سیستم خودش کد میزد، نهایتاً با تیم اپریشن هماهنگ میکرد که من این نسخه جدید اپلیکیشن رو فلان جا گذاشتم، رو فلان مسیر گذاشتم، بردار دیپلویش کن و اون باید شروع میکردش به اجرا کردنش و امکان داشت این وسط چون یه سری از دیپندنسی ها متفاوت میشدش، یه سری از ابزارهایی که روی سیستم دیولپر وجود داشته اجرا میشده اینور وجود نداره، منجر به اجرا نشدن اون اپلیکیشن بشه. بعد اینجا بود که دیولپر میگفتش که رو سیستم من کار میکنه. حق هم داشت، چیزی تحت عنوان داکر این وسط وجود نبود که اپلیکیشنش رو بخواد پکیج بکنه، هر آن چیزی که لازم هست رو در قالب یک ایمیج داکر پکیج بکنه، ریکوایرمنتاشو، اگزیکیوتورشو، باینریشو و به ادعای داکر بیلد کنه، شیپ کنه، دیپلوی کنه anywhere any app رو. این اتفاق نمیتونست بیفته و عملا این ور ما بعد دوباره درگیر می شدیم که چه چیزایی رو من بعد نصب بکنم که بخواد این نسخه جدید اپلیکیشن دیپلوی بشه. به کمک ابزارهایی که ما برای CI/CD داریم این گپ رو میتونیم که پر بکنیم. این که دیولپر کدش آماده است، بهش میگن آرتیفکت، قراره برسه دست تیم بچهای اپریشن که بخوان روی سرور اجراش بکنن. این گپی هست که بین بچهای دیولپر و بچهای تیم اپریشن وجود داره. همینطور دیولپر من در طول روز مداوما در حال ایجاد تغییراته. این صفحه سیاه جلوشه، همینجوری داره کد میزنه. از اون طرف تیم اپریشن دنبال استیبیلیتیه، این همش میخواد تغییرات بده، اون دنبال استیبیلیتیه. اینا با هم دیگه نمیخونن.
دیوآپس میاد یه سری ابزار معرفی میکنه، نمیگه حتما از گیت استفاده کن برای ورژن کنترل، ولی میگه باید ورژن کنترل داشته باشی. حالا یه چیزی مثل گیت رو میتونی استفاده بکنی برای اینکه اپلیکیشن تو پکیج بکنی، هم تمامی دیپندنسیاشو یک جا نگهداری بکنی. میتونی از در واقع یک کانتینر انجینی مثل داکر، مثل پادمن، مثل کانتینر دی استفاده بکنی. ایمیجایی هم که توسط داکر بیلد میشن همه جا قابلیت استفاده دارن دیگه. حالا اگر که میخوای CI/CD داشته باشی میتونی از گیت لب استفاده کنی، میتونی از گیت هاب اکشن استفاده بکنی، میتونی از بمبو استفاده بکنی، حتی میتونی از اجور پایپلاین استفاده بکنی. روی نسخه های کلاد هم در واقع روی کلاد پرووایدرهای مختلف هم ما ابزارهای مختلفی داریم، چه روی اجور باشیم چه روی AWS باشیم که بخوایم CI/CD هامون رو بنویسیم. همه اینا رو گفتم که برسم به این نقطه که امروز قرار هستش که بریم سراغ نصب گیت لب به عنوان یک ابزار برای CI/CD توی شبکه خودمون. ما قرار هستش که با هم دیگه گیت لب رو با استفاده از داکر نصبش بکنیم، بخوایم که SSL کانفیگوریشنمون رو انجام بدیم و نهایتا از طریق یک FQDN به گیت لبمون دسترسی داشته باشیم و اولین یوزر خودمون رو بسازیم، پسورد یوزر روت رو بخوایم که چنجش بکنیم و بریم سراغ ایجاد اولین پروژه روی گیت لبمون. توی ویدیوهای اخیری که توی سانانت داشتیم ما یاد گرفتیم که چجوری CI/CD بنویسیم با گیت لب، بخوایم فایل .gitlab-ci رو کانفیگوریشنش رو انجام بدیم، اینتگریشنش رو با آرگو CD دیدیم، گیت لب رو به عنوان یک ابزار که میتونیم از ایمیج رجیستری هم ازش استفاده بکنیم دیدیم که من لینک ویدیوها رو اینجا براتون میذارم که بهش دسترسی داشته باشید. ولی اینکه خود گیت لب بخوام نصب بکنم و بخوام به صورت سکیور گیت لبم رو ببینم رو هنوز ندیدیم و قرار هستش که امروز بریم سراغ این بخش. مشابه همه ویدیوهایی که توی سانانت رکورد میشه برای اینکه ساختار منظمی داشته باشیم و بخوایم که کمک بکنیم به بچه‌هایی که دارن یاد میگیرن یا دارن تمرین میکنن یا بچه‌هایی که بلدن و دارن صرفا ریویو میکنن، یک گیت هاب ریپوی آماده شده. تمامی آن چیزی که سر کلاس بهش نیاز داریم برای پیاده سازی داخلش گفته شده. این اتفاقی هستش که توی دوره‌های مهندسی دیوآپس و دوره ادوانس دیوآپس که توی سانانت برگزار میشه هم اتفاق میفته. گیت هاب ریپوی پابلیک هست، شما هم میتونید بهش دسترسی داشته باشید و کلیه مطالب کلاس داخل گیت هاب ریپو قرار گرفته. در کنار تدریس بچه‌ها میتونن به اون هم دسترسی داشته باشن. ما امروز قرار هستش که گیت لب رو با داکر نصب بکنیم. ما گیت لب رو میتونیم روی سرورمون بدون داکر نصب بکنیم، یه اسکریپتی داره اونو در واقع اجراش میکنیم، ریپوزیتوری گیت لب روی لیست ریپوهای لینوکسمون اضافه میشه، پکیج گیت لب CE برای من گیت لب CE یا گیت لب EE، گیت لب EE میشه انترپرایز و CE هم میشه کامیونیتی ادیشن برامون اضافه میشه و میتونیم از روی ریپوزیتوری خود گیت لب شروع به نصب گیت لب کنیم. روش دیگه این نصب گیت لب اینه که با استفاده از داکر نصبش بکنم. خب طبیعتا منیجمنتش راحت تره، ولی من باید از همون ابتدا یه سری از کانفیگوریشن ها رو انجام بدم. چرا؟ چون زمانی که شما گیت لب رو روی سرور به صورت مستقیم نصب میکنید، کانفیگوریشنش رو میبره توی مسیر etc گیت لب، مشابه اکثر پکیجایی که ما روی لینوکس نصب میکنیم قرار میده. یه دونه کانفیگ فایل داره که اونجا میتونیم بریم تعریف بکنیم که اکسترنال URL چی باشه، سرتیفیکیت هم کجا هستش، انجینکس رو میخوام از ریورکس پراکسی جلوی این اکسترنال URL هم قرار بدم یا نه، اگر قراره از ایمیج رجیستری کانفیگوریشنش رو انجام بدم و بخوام انجام بدم و تمامی این موارد. اما وقتی که میرم سراغ نصبش با داکر، من همه آن چیزی که نیاز دارم رو داخل داکر کامپوز فایلم باید بنویسم. یعنی بعد از اینکه داکر کامپوزم رو آپش میکنم، گیت لبم توی اون استیتی که میخوام بالا میاد و میتونم بعد از ست کردن DNS رکورد بهش دسترسی داشته باشم. توی استپ اول که میخوایم گیت لب رو با استفاده از داکر نصب بکنیم، ما باید یه سری موارد رو آماده بکنیم مثل SSLمون. ما زمانی که گیت لب رو نصب میکنیم و میخوایم از بیرون بهش دسترسی داشته باشیم، بهتره که اوور HTTPS به گیت لبمون دسترسی داشته باشیم. چرا؟ چون زمانی که میرم من رانر رجیستر بکنم روی گیت لبم به عنوان یک کارگر روی گیت لبم بخوام رجیستر بکنم که بخواد این رانر جابهای من رو روی خودش اجرا بکنه، آن چیزی که تعریف کردم تحت عنوان پایپلاین رو روی خودش اجرا بکنه، برای اینکه بخواد با گیت لب من ارتباط برقرار بکنه
رویکردش اینه که من باید اوور HTTPS باش در ارتباط باشم. از اون طرف توی صحبتام گفتم که من گیت لب رو میتونم از ایمیج رجیستری کانفیگوریشنش رو انجام بدم. پس ایمیج رجیستری هم من نباید اوور HTTP بهش دسترسی داشته باشم، حتی اگر پابلیشش نکرده باشی باید روش SSL ست بکنی. من توی این کلاس سرتیفیکیت ولید از Let's Encrypt گرفتم، به صورت در واقع 3 ماهه است و ولیده و از بیرون من سرتیفیکیت ارور نمیگیرم و رانرم هم زمانی که میخواد رجیستر بشه روی گیت لبم سرتیفیکیت ارور نمیگیره. ما برای اینکه بخوایم گیت لب یا هر سرویس دیگه ای رو با داکر بیاریم بالا، خب چند تا راه داریم. یکیش اینه که داکر ران بزنم، از طریق لایو ابجکت بخوام که کانتینرم رو ران کنم. خب طبیعتاً هیستوری کامندام اگر که بین بره عملا من یادم نمیمونه که چی کار کردم. بخوام که بگم بیسان چه ایمیجی باشه، اسم کانتینرش چی باشه، پورت مپینگش رو بخوام بگم، والیومش رو بگم، بخوام بگم به چه نتورکی وصل شو، بعدن خاطرم نیست که چی کار کرده بودم. همینطور اگر ما اعضای یک تیم باشیم و در قالب تیم اگر که داریم با هم دیگه همکاری میکنیم، هیچ شیرینگ بینمون اتفاق نمیفته که اون شخص کنار دست من بدونه که من چی کار کردم. از اون طرف من میتونم برای آن چیزی که میخوام روی داکر بیارم بالا داکر کامپوز فایل بنویسم، در واقع داکیومنتیشن انگار هر آن چیزی که لازم دارم که بخواد اپ نهایی من توی اون استیت بیاد بالا رو داخل یک فایل یمل فرمت تعریف میکنم. یک استندالون کانتینر به من نهایتا داکر کامپوز میده، یعنی نهایت من لاک شده روی یک داکر هستم. همچنان داکر کامپوز فایل برای محیط پروداکشن ما نیستش، برای محیط در واقع میگن برای محیط دیولپمنت. چرا اینو میگن؟ چون میگه ببین یه اینستنس از اپلیکیشنت میاد بالا، خب طبیعتاً اون سرورت بره تو سینگل پوینت آف فیلیری، همه چیت رو از دست دادی. پس میگه چند تا اینستنس ازش بیار از اون اپلیکیشنت بالا که در نبود یکی از داکر هستات برای مثال تو بقیه اینستنسات باشن و سرویس ای بکنن. ولی ما میتونیم این حرف رو نقضش بکنیم یه جورایی. نمیتونم بگم کامپوز صرفا برای محیط دیولپمنت، برای پروداکشن نیست. ما مثلا زبیکس رو اکثر جاهایی که میبینیم مثلا اچش نکردن، رفتن روی این حالتی که روی یک اینستنس دارن اجراش میکنن. پس من داکر کامپوز میتونم براش بنویسم، پرومتئوسم و گرافانام و زیر داکر کامپوز براش بنویسم و میارمش بالا. یعنی خیلی جاها رو هم میبینیم که های اویلیبل نیستن اینا، خیلی جاها هم میبینیم که های اویلیبل هستن و اگر قرار باشه من های اویلیبیلیتی داشته باشم با یه چیزی با داکر مثل داکر کامپوز نمیتونم این کار رو انجام بدم، یا با داکر ران نمیتونم این کار رو انجام بدم. من اون موقع باید برم سراغ ساختار کلاسترینگ، بخوام برم سراغ این که سراغ داکر سوارم برم، بخوام سرویس بنویسم، استک فایل بنویسم روی داکر، و یا اینکه برم روی کوبرنتیز که بخوام در قالب پادها دیپلویمنت استیتفول ست دیمن ست روی کلاستر کوبرنتیزم اپلیکیشنم رو دیپلویش بکنم. پس ما روی یک داکر هست میتونیم داکر ران بزنیم، میتونیم که داکر کامپوز فایل بنویسیم، میتونیم بریم سراغ داکر سوارم سرویس بنویسیم و استک فایل بنویسیم و بخوایم چندین اینستنس از اپلیکیشنمون رو اجراش بکنیم. حالا اینجا من یه دونه داکر کامپوز فایل دارم، همون جوری که میبینید سرویس هام رو در قالب این داکر کامپوز فایل تعریف میکنم. من یک ماکرو سرویسی دارم متشکل از 5 تا سرویس. ارتباطات اینا با هم دیگه چه شکلیه؟ از چه والیومایی قرار هست استفاده بکنن؟ به چه نتورک هایی میخوان که وصل بشن؟ چه پورتایی رو دارن پابلیش میکنن؟ از چه انوایرمنت وریبل استفاده میکنم و باید مقدار دیشون بکنم؟ چه کامندی رو از بعد از استارت میخوام که اجراش بکنه؟ تمامی اینا رو در قالب داکر کامپوز تعریف میکنم. بحث داکر با داکر کامپوز مبحثی هستش که توی کورسای در واقع دیوآپس تدریس میشه که ما توی دوره جامعه هم بهش مفصلا میپردازیم و جزء جدا نشدنه، یعنی تا انتهای دوره همین کامپوز هست چون اکثر جاها داریم ازش استفاده میکنیم. اینجا من توی داکر کامپوزم کلا یه سرویس دارم به اسم گیت لب. ببین اون تیکه‌ای که میگم 5 تا سرویس دارم توی یک ماکرو سرویس، ارتباطات اینا با هم دیگه، قبول داری داکیومنتیشن هم هست، بعدا میتونی عروش بخونی اینو روی این آی پی مثلا روی این نتورک میبینه، این از این انوایرمنت وریبل داره استفاده میکنه، این از این والیوم داره استفاده میکنه، دیتاشو داره توی این مسیر پرسیست میکنه. اگر داکر ران میزدی بش استوریت پاک میشد همه چیزو از دست داده بودی، ولی اینجا این خیلی به ما کمک میکنه.
من یک سرویس کلا توی این داکر کامپوز دارم به اسم گیتلب بیسان ایمیج گیتلب /گیتلب CE. من گیتلب کامیونیتی ادیشن رو نصب میکنم. ایمیجش به صورت آفیشیالی روی داکر هاب هستش، از میررایی که توی ایران هست مثل آروان کلاد، مثل میرر پارسپک میتونید استفاده بکنید اگر که داستانه اینترنت رو تحریم رو دارید. بعضی وقتا اذیت میکنه ولی جدیداً ما تحریم نیستیم. من میگم که کانتینری که برام میاد بالا اسمش گیتلب باشه، ریستارت پالیسیشو روی آلویز میذارم، همیشه برام ریستارتش کن و براش environment variable تعریف میکنم. این environment variable تعریف کردن چیزیه که تو لایه اپلیکیشنمون تعریف میشه. میگه من کیشو دارم، تو ولیوشو بیسان نیازت بده. یعنی چیزی نیست که من از خودم بنویسم. مثلا برای دیتابیس میگه که آقا من MySQL، مثلا دیتابیسی مثل MySQL آندرلاین روت آندرلاین پسورد رو میفهمم برای اینکه پسورد یوزر روت رو مشخص بکنی. MySQL یوزر برای من یک یوزر روی MySQL ایجاد میکنه. MySQL پسورد اون یوزر رو مشخص میکنه. MySQL دیتابیس یک دیتابیس درست میکنه و اون یوزرنیم که تعریف کردیم روی اون دیتابیس دسترسی خواهد داشت. اینا چیزیه که ما تو داکیومنتیشنش باید بخونیم. مثلا برای گیتلب بعد بریم سراغ خود سایت داکر ها ببینیم اونجا گفته چه انوایرمنت هایی میتونم تعریف کنم. تو سایتش خودشان داکیومنتیشن گیتلب خیلی خوبه. من این environment variable رو میخوام تعریف کنم کی ولیو دیگه که توی قسمت ولیوش بعد کانفیگوریشن گیتلبم رو بدم. مواردی که ما زمانی که گیتلب رو روی سرور به صورت مستقیم نصب میکنیم توی مسیر etc گیتلب یه دونه config.toml فایل هست، فایل کانفیگوریشنش اونجا تعریف میشه. اینجا من در قالب این environment variable تعریفش میکنم. مثلا اینکه قرار هست گیتلبم رو چه آدرسی ببینم. من قرار است اولا که over https ببینمش، بعدش هم روی gitlab.sananetco.com قراره گیتلبم رو ببینم. گیتلب خودش از یه سری از کامپوننت ها تشکیل میشه. شما زمانی که از این روش استفاده میکنی گیتلب نصب بکنی همه کامپوننت ها روی یه سرور هستن. گیتلب خودش از ردیس، پرومتوس، نود اکسپورتر، گیتلب اکسپورتر، پوستگرسکیول اکسپورتر، انجینیکس به عنوان ریورس پراکسیش داره استفاده میکنه و یه سری از کامپوننت های دیگه مثل الرت منیجر حتی جزء استک خودش داره. میگه اگر قرار هستش که منو نصب کنی من یه پرومتوسی هم با خودم میارم که دارم خودم مانیتور میکنم. تو میتونی منو وصل کنی به پرومتوس اکسترنال، مثل صف میمونه. صف همین شکلی کار میکنه. جزء کامپوننت های خودش وقتی با صف ADM نصب میکنی یه پرومتوسی هم اضافه میکنه. صف حتی یک گرافانایی هم اضافه میکنه. حالا اینجا که می‌نویسم nginx داخل براکت ریدایرکت http تو https تو رو، در واقع دارم میگم که ببین nginx به عنوان یکی از کامپوننت های تو اولا که اینیبل هست و بعدش هم این که جزء اون کانفیگوریشن های خود nginx داریم که ریدایرکت http تو https رو میتونیم کانفیگ بکنیم. کارتو آسون کرده. میگه اگر میخوای این کارو انجام بدم به من به true یا false بده. میخوای این کارو کنم یا نه. وقتی که با گیتلب کار میکنید شما میتونید سرتیفیکیتتون رو به صورت اتوماتیک از لیتس انکریپت بگیرید به جای اینکه دستی برید سرتیفیکیت بگیرید بیارید. من اینیبلش رو فالس کردم، نمیخوام. خودم سرتیفیکیتام از قبل گرفتم. فرض کن از سرور پرایوت داخلش شبکه خودم یا از یه سرور دیگه رفتم گرفتم. نمیخوام از این استفاده بکنم، پس فالسش کردم. و میگم این انجینیکسه که قرار هست کار ریورس پراکسی برای من انجام بده، SSL ترمینیشن هم برای من انجام بده. سرتیفیکیتامو خودم جداگانه گرفتم و میام روی انجینیکس هم قرارش میدم SSL سرتیفیکیت و SSL سرتیفیکیت که دو تا از این کانتکست هایی که تو کانفیگوریشن انجینیکس مشخص میشن و میگم مسیر سرتیفیکیت هم اینجاست تو etc gitlab ssl fullchain.pem و etc gitlab ssl private.pem. پم فرمت رو میفهمه و مشکل نداره. لازم نیست که به CRT حتما تبدیلش بکنید. از اون طرف برای اینکه من بخوام به گیتلبم متصل بشم خب اوور HTTPS قراره بسشم دیگه. میخوام روی 443 ببینمش. پس میام پورت 443 رو هم پابلیش میکنم. پورت 80ش رو هم شاید لازم نبود ولی اینجا پابلیشش کردم و همینطور پورت 2222 رو زدم به 22 این کانتینره برای در ادامه که قرار است کلونی انجام بدم، قرار است پولی انجام بدم، پوشی انجام بدم، بخوام از این پورت استفاده بکنم که عملا منو بندازه توی این کانتینری که توش گیتلبم هستش.
وقتی که صحبت از داکر میشه بحث پرسیست کردن دیتا هم مطرح میشه. من قرار هست دیتاهایی که توی مسیر etc گیتلب هست، دیتاهای حیاتیمه، کانفیگوریشن فایل هم اونجا قرار داره رو پرسیست کنم. لاگای گیتلب هم که توی ورلاگ گیتلب میشینه رو قرار هستش که پرسیستش بکنم و همینطور ور OPT گیتلب رو هم قرار هستش که پرسیستش بکنم. من از باین مونتس استفاده کردم به جای والیومز و گفتم توی کارنت دایرکتوری 3 تا دایرکتوری دارم، کانفیگ، لاگز، دیتا، و متعاقب با هر کدوم اومدم پرسیست کردن دیتام رو انجام دادم. پس ببین در رابطه با سرویس هم بیسان چه ایمیجیه، اسمش چی باشه، ریستارت پالیسیش چی باشه، انوایرمنت تعریف کردم، پورت چه پورتای قراره پابلیش بکنه، بحث پرسیست کردن دیتاش قراره چه شکلی باشه، همش در قالب یک فایلی به اسم docker-compose.yaml تعریف شده که من با دستور docker compose آپ-d میتونم آپش بکنم بره ایمیجم پول بگیره و نهایتا بخواد کانفیگوریشنمو بخونه و کانتینر رو برای من آپش بکنه که من برسم به یک گیتلبی. بیایم روی سرور. من اینجا یه اوبونتو 22.04 دارم که روش داکر کامپوز و داکر رو نصبش کردم. یعنی اگر که بزنم داکر کامپوز ورژن میتونم ورژنم رو ببینم که 2.39.4 هستش. من از روی ریپوهای خود داکر نصبش کردم. اگر که با نصب داکر کامپوز و داکر آشنایی ندارین، من لینک خود سایت داکر رو توی دسکریپشن براتون میذارم که بهش دسترسی داشته باشید که بخواید داکرتون رو نصبش بکنید. البته که داکر و داکر کامپوز روی ریپوهای خود اوبونتو هم اضافه شده که میتونید از ریپوهای داکر استفاده نکنید. شاید تحریم باشید بچه‌ای که توی ایران هستین، بعضی وقتا تحریمی، بعضی وقتا نیستین، نمیدونم چه اتفاقی داره توی این کشور میفته. اما میام یه مک دایرکتوری میکنم به اسم گیتلب سرور و cd میکنم اینجا. داکر کامپوزم رو داخل یک دایرکتوری خالی میذارم به علاوه تمام ملحقات دورچینش، مثل SSL، مثل اون دایرکتوریایی که برای باین مونت تعریف کرده بودم، همه رو میذارم اونجا. هر آن چیزی که توی فرایند داکر کامپوز آپ زدن نیاز داریم کنار دستش قرار میدم. مثل چیا؟ مثل داستان SSL، مثل اگر که قرار است طی فرآیند داکر کامپوز آپ زدن داکر فایل رو بیلد کنه. داکر فایل رو بیلد کردن شاید نیاز به یه سری ریکوایرمنت داره. همه اینا کنار دست خودش قرار میگیره. من اینجا صرفاً یه داکر کامپوز فایل خواهم داشت. فایلش رو درست میکنم docker-compose.yaml. شما زمانی که فایلتون رو به این اسم درست میکنید، داکر کامپوز کامندتون دنبال یه فایلی به این اسم توی کارنت دایرکتوری میگرده. یعنی من وقتی میگم داکر کامپوز آپ، دیگه بهش داکر کامپوز فایلمو پاس نمیدم. ولی اگر اسمش چیز دیگه بود با سویچ -F میتونید بهش پاس بدید. من اسم استاندارد میذارم که دچار مشکل نشین. خب میام اینجا، بیایم روی گیت هاب همین داکر کامپوز رو کپیش میکنم اینجا. توضیحاتش رو خدمتتون دادم، اما ما باید بریم الان یه سری کارا انجام بدیم. یکیش این که کانفیگ و لاگز و دیتا رو درست بکنیم. من میک دایرکتوری میکنم توی کارنت دایرکتوری به اسم کانفیگز، دیتا و لاگ. فقط لاگمون اس داشت یا نه رو نمیدونم چرا داشت لاگز، اما کانفیگز اس نداشت. اوکی، یه ls بگیرم اینجا، دایرکتوری هم ساختم. من اینجا میام داخل مسیر کانفیگ یک دایرکتوری دیگه درست میکنم به اسم SSL و میخوام سرتیفیکیت هایی که از CA سرورم گرفتم که ولیدم هست، سند سرتیفیکیت برای gitlab.sonet.com رو اینجا تو این مسیر قرارش بدم. cd میکنم داخل کانفیگ SSL، 2 تا فایل درست میکنم، یکیش fullchain.pem و یکی دیگه هم privkey.pem هست. پرایوت کی و فول چین هم هست. فول چین رو میذارم که جلوگیری بکنم از سرتیفیکیت ارورایی که در آینده امکان داره بخورم، که مثلا میگه سی تو قبول ندارم و آن نان سی و از اینجور صحبت ها. اما من اینجا فایلاشو درست نمی‌کنم چون من از پیش سرتیفیکیتامو گرفتم از سی سرورم و صرفا اینجا مووشون میکنم. من توی مسیر روت یک fullchain.pem دارم که توی این مسیر میارمش، یه دونم privkey.pem دارم که توی این مسیر میارمش. اگر که با روش گرفتن SSL از Let's Encrypt آشنا نیستی، من کامند هاش رو داخل دسکریپشن براتون میذارم که بخواین درخواست سرتیفیکیتتون رو بدید به Let's Encrypt که بخواین
در واقع بخواد که اتنتیکیتتون بکنه از طریق مثلا اینکه میتونه یک DNS رکوردی بهتون بده، تکست رکورد بگه برو توی DNS سرورت بزن، من اون لحظه لوکاپ میکنم، اگر که همون مقداری که بهت دادم برگشت یعنی تو صاحب دامنه ای، پس من بهت سرتیفیکیت میدم، براتون میذارم که بتونید بهش دسترسی داشته باشید. یا امکان داره شما CS سرور داخلی داشته باشید، حالا مایکروسافتی لینوکسی، از اون سرتیفیکیتتون رو گرفته باشین. به هر حال به یک fullchain.pem و privekey.pem نیاز دارید. یه CD میکنم برمیگردم عقب، یه تیری میگیرم اینجا، اگر تیری رو داشته باشم اجازه بدین تیری رو نصب بکنیم که خروجیمون رو بتونیم قشنگتر ببینیم که چه دایرکتوریا با چه فایلا و ساختاری رو چیدیم. البته که روی گیت هاب به صورت کامل اومده. اوکی، حالا الان تیری رو میزنم، ببینید کانفیگ SSL داخلشه، دیتا و لاگز. فقط یه سوال اینه که نه دیگه درسته، داکر کامپوزمون داخل همین دایرکتوری است. بریم سراغ آپ زدنش. شما زمانی که بخواین داکر کامپوز آپ بزنید که در واقع بگین داکر کامپوز فایلم برو بخون ببین چیا گفتم، بر اساس تقدم تأخر و کانفیگوریشنی که گفتم کانتینرهای منو بیار بالا. اگر که تو هر کدوم از سرویساتون شما ایمیجی رو نوشته باشید که لوکالی روی این هاستتون نداشته باشید، بعد منتظر بمونید بره ایمیج رو پول بگیره بیاره. حجم ایمیج گیت لب زیاده، یعنی 1 گیگ خورده ای هست. شما اگر رو سرویسم از طریق سیستم دی سرویس هم نصبش بکنید، سیستم دی سرویس که نمیشه گفت، رو سرور به صورت مستقیم نصب بکنید، عذرخواهی میکنم، اونجا هم حجمش زیاده. پس من از پیش ایمیج رو پول گرفتم که اینجا معطل نشیم. یعنی من قبل اینکه داکر کامپوز آپ بزنم، اگر داکر ایمیج ls بزنم گرب بکنم به گیت لب، اینجا رو دقت کنید، من گیت لب سی رو گرفتم که 3 گیگ 4 گیگ تقریبا حجمی که نهایتا اینجا برای من قرارش داده. حالا بریم برای داکر کامپوز آپ زدن. میگم داکر کامپوز آپ -d از کارنت دایرکتوری رفت برای من داکر کامپوز فایلم پیدا کرد. اول از همه یه نتورک ایجاد کرد برای من به اسم گیتلب سرور آندرلاین دیفالت. من نگفتم نتورک بساز، یک یوزر دیفایند بریج برای من درست میکنه که اسم نتورک رو میذاره، اسم کارنت دایرکتوری آندرلاین دیفالت هم خودش گذاشته. اگر نیاز دارین که گیتلب کانتینرتون به یک نتورک خاصی وصل بشه که از پیش ساختیدش، میتونید تو داکر کامپوزتون بگید. من نگفتم، اینم برای راحتی کار خودش میسازه، بهش وصل میکنه، علاوه امنیتی هم خوبه اتفاقا که نخواد حالا به دیفالت بریج وصلش بکنه و میگه کانتینر گیتلب تو استارت کردم. من زمانی که توی کارنت دایرکتوری که کامپوز فایلم هست دستور داکر کامپوز PS رو اجرا بکنم، میره از روی کارنت دایرکتوری من داکر کامپوزم میخونه و با توجه به اون میگه که تو چند تا کانتینر داری. یعنی من الان انتظار دارم که کلا به من یه کانتینر بگی که اون کانتینر گیت لب من هستش، اما الان خروجی بر نمیگردونه. من نمیدونم چرا. یه داکر کامپوز PS دیگه بزنم، یه اچتاپ بگیریم روی سرور، شاید ریسورسی تو مضیقه. دقیقاً 2 کور سی پی یو داشتم، 2 گیگ رم در مرز انفجارم. من برم به این سرور ریسورس اضافه کنم، برگردم بیام. یه شاتدان ناو میزنیم، بیایم با هم انجامش بدیم. شاتدان ناو که میزنی همین میارتش پایین. من رو سرویس خاصی هم نداشتم، تست دیگه که نگرانش باشم. همه پروسساشو ببنده. اوکی، حالا الان بیام ازش، چون هات پلاگ که نمیتونم بهش ریسورس اضافه بکنم، میام رو هاردویرش، اینجا میگم آقا اینو بکنه 4 مثلا 4 کور، حالا معقوله. برای رمش هم مثلا 6000 مگ بذاریم. کلا گیتلب ریسورس زیادی میخوره و شما بعد دیگه 10 گیگ 8 گیگ رم رو براش بذارین که حالا من اینجا 6 گیگ دادم. خواست بیادش بالا، از بعد و از استارت من شروع کردم به هنگ کردن سیستم، اصلا نیومدش بالا انگار. الان مجددا SSH میزنیم، به سرور وصل میشیم و دوباره داکر کامپوز آپ میزنیم. من اینجا SSH بزنم به 10.211.55.63 پسوردم رو بزنم، یه sudo su بزنم که یوزرم روت بشه، چون با این داشتم اجرا میکردم. یه دایرکتوری داشتم گیتلب سرور و میگم داکر کامپوز آپ-d مجددا. خب فکر میکنم اوورده. یه داکر کامپوز PS بگیرم من اینجا، نیاورده، اما میگه پورت 80 دینیوزه. قبلا یه سرویسی گرفتتش، ببینم چی دارم من. یه داکر PS بگیرم،
چیزی ندارم. داکر کامپوز پی اس هم میزنم، چیزی ندارم. بذار ببینیم چی میگه. خب یه سیستم CTL استاپ انجینیکس، شاید من روی این سرور انجینیکس دارم. انجینیکس نداشتم. HA پراکسی چطور؟ اوکی، HA پراکسی داشتم، پورت 80 هم گرفته بود. میتونستم نت 100-NTLP بگیرم ببینم، حالا حدس میزدم که روش دارم. احتمالاً با بچهای دوره همچین کارایی کردیم. یه PS بگیرم، نگاه کن، خودش برای خودش هلت چک داره، نوشته هلت استارتینگ. اسم کانتینرمو نشون میده گیت لب و میگه بیسان چه ایمیجز لیتست استفاده نکنید، ورژن متعاقب خودتون بزنید، مثلا ورژن 18 رو بزنید. تگای مختلف ورژن‌های مختلفن روی داکر هاب وجود داره. من اینجا لیتست گذاشتم. اگر ایمیج رجیستری پرایوت خودتون دارید اونو اینجا مشخصش بکنید. این لیتست خوب نیست. و الان اگر که من لاگ زش اف بزنم میچسبم به لاگای گیت لبم که داره برای استارت شدن اجرا میکنه. اینجا اولین بار یه مقداری زمان بره، ولی یه ذره هم بر حسب تجربه به ریسورسی که دادید هم بستگی داره. من لیمیتیشنی سمت ریسورس استفاده شده برای داکر نذاشتم، صرفا آنلیمیتد کانتینرم لاک شده به در واقع ریسورسی که روی هستم دارم. یه ذره صبر کنیم این بره جلو و نهایتا میتونیم روی وب یو آیمون به گیت لبمون دسترسی داشته باشیم اگر هیچ مشکلی وجود نداشته باشه. در این بین تا این بیادش بالا، بیایم بریم رکورد دی ان اسش هم اد بکنیم. من روی ویرچوال ماشین خودم آوردم بالا، یعنی آی پیش از 10.211.55.63. روی دی ان اس سرور پابلیک نمیرم این رکورد رو اد بکنم. من میام روی ETC هست سیستم خودم که میره ازش میخونه و اینجا میام رکورد رو اد میکنم، یعنی میگم 10.211.55.63 هست gitlab.sonanetco.com که زمانی که روی براوزرم میزنم به این ریزالت بشه، نه روی DNS سرور پابلیک بره سراغ اون. یه لحظه بیایم با هم تست بکنیم. روی همینجا روی لپتاپ خودم من کرل میکنم https gitlab.sonanetco.com. ببینیم بهمون نشون میده که بعد بخوایم رو وب یو آی چک بکنیم. داره ترای میکنه ولی به نظر چیزی نیست. این بس سریع ریسپانس بده. این هنوز نیومده بالا، همونجوری که میبینی داره لاگ میندازه. میگم اولین باره، چون خب من همچنان توی لاگای گیت لبم یه اروری دارم میگیرم. اینجا ببین میگه که من رفتم توی etc gitlab ssl private.pem پیدا کنم، پیدا نکردم. چرا؟ یه کنترل سی بزنم و لاگا بیام بیرون. بیام داخل فایل داکر کامپوزم. من اینجا گفتم که SSL هم private key اینجاست، این اسمش. من اسم private key من private.pem بود اسم فایلش. پس من اینجا عوضش میکنم که SSL در واقع نگه که پیدا نمیکنم، چون اگر ls بگیرم از config SSL، ببین private.pem هست اسم فایل من، بخاطر همین داشتم ارور میگرفتم. من یه بار کامل دان میکنم و مجددا آپش میزنم که بره بخونه این والیوم جدید که اسمش عوض شده رو، یا میتونستم فایلمو انوی کنم، رینیمش بکنم، آپ دش دی بزنم. این بار اگر لاگ زش اف بگیرم دیگه نباید اون خطا رو به من بده، مگر اینکه من یک مشکل دیگه این وسط داشته باشم. خب من به اینجاهای لاگ رسیدم. به نظر میاد که گیت لب اومده بالا. میام روی این ور توی لپتاپ خودم این کرل ریکوست رو که بزنم، اینجا دیگه باید به من یه جوابی بده، یه چیزی به من بگه. همینطور میتونم بیام روی براوزرم، بیام روی گوگل کرومم، اینجا بگم آقا gitlab.sonanetco.com رو به من نشون بده. میام روی این صفحه. این الان داره به گیت لب من میزنه که با داکر آوردمش بالا. کامیونیتی ادیشن هم هست. یوزرنیم دیفالت روی گیت لب روته. پسوردش چیه؟ زمانی که شما گیت لب رو نصبش میکنید داخل یک مسیر etc gitlab، این یه دونه فایل اینیشیال روت پسورد براتون درست میکنه. برای پسورد یوزر روت هستش که بعد اولین بار از اونجا برش دارید و بعدش خودتون پسورد یوزر روت رو تغییرش بدید.
من زمانی که داکر کامپوز میزنم میتونم اگزک هم بزنم، مثل داکر اگزک میمونه. داکر کامپوز اگزک دش آیتی به گیت لب و میخوام داخل این بیم بش اجرا بکنم، میرم داخل کانتینر گیت لب. حالا الان اینجا میگم کت کن etc گیت لب. ببین اینجا یه فایل، اون جایی که من گفتم فایل کانفیگوریشن گیت لب gitlab.toml gitlab.rb، من با گیتلب رانر اشتباه گرفتمش، عذرخواهی میکنم ازتون. gitlab.rb فایل کانفیگوریشنش همونجوری که میبینید دایرکتوری SSL رو هم اینجا ساخته که سرتیفیکیت های منو اینجا قرار داده که من والیوم تعریف کرده بودم براش. اما فایلی که اینجا هست همین اینیشیال روت پسورده، پسورد یوزر روت رو آورده گذاشته اینجا. اینه، من اینو کپیش میکنم میام داخل وب یو آی ام، اینجا اون پسورد رو پیست میکنم و روی ساین این کلیک میکنم. این میشه صفحه‌ای که شما بعد از نصب گیتلب بهش دسترسی دارید. حالا الان اولین کاری که باید انجام بدم اینه که پسورد یوزر روت رو عوض بکنم. روی این علامت کلیک میکنم، میزنم روی ادیت پروفایل، میام اینجا روی قسمت پسورد، میگه کارنت پسورد چیه؟ میگم اینه، کپیش کرده بودم. میگه پسورد جدید هم بده، من پسورد جدیدم رو تایپ میکنم. اینجا میتونید از این پسورد جنریتور رو استفاده بکنید، پسورد سکیور برای خودتون بذارید. همینطور شما میتونید تو فاکتور اتنتیکیشن رو هم برای یوزر روت مشخص بکنید. من پس اینجا میگم روت و پسوردش رو هم تایپ میکنم. تو فاکتور اتنتیکیشنش هم چه شکلیه؟ میام اینجا روی ادیت پروفایل، اینجا یه قسمتی هست اگر که خاطرم باشه این اکانتت نکن تو فاکتور اتنتیکیشن. زمانی که روش کلیک میکنی میگه از چه طریقی میخوای انجام بدی، میخوای از وان تایم پسورد اتنتیکیتور OTP ها استفاده بکنی. یه دونه نرم افزار هست به اسم اتنتیکیتور، روی گوشیتون نصب میکنید، اینجا بهتون یک QR کدی میده، اسکنش میکنید. یعنی اگر من بگم رجیستر میگه اینو اسکنش کن، اسکنش میکنم و هر بار که میخوام بیام روی گیت لبم علاوه بر پسورد باید اون وان تایم پسوردی که روی اون نرم افزار اومده رو هم استفاده بکنم که بخوام روی گیت لب لاگین بکنم برای یوزر روت. اما میخوام یوزر درست بکنم روی گیت لبم. شما روی پنل گیت لب زمانی که اینجا سمت چپ رو ببینید یه سرچ اور گو تو داره که اگر روش بزنید یه قسمتی هست به اسم ادمین اریا که روی اسلش ادمین گیت لبتون میایید. در واقع همه چیزا اینجا میتونید ببینید. گیت لب ورژنتون 18.5.1 هست، گیت لب شلتون به چه ورژنی هست، گیت لب API تون V4 هستش در حال حاضر، چون گیت لب یک رست API هم پروواید کرده که میتونم از طریق APIش با گیت لب از طریق توکن کار بکنم به جای اینکه بیام روی وب یا این کارها رو بخوام که انجام بدم. اما برای یوزر میام توی قسمت یوزرز و میگم نیو یوزر، میخوام یوزر درست بکنم با اون لاگین بکنم. رولش رو هم میتونم مشخص بکنم، میگم یوزر نیمش سانانته، یوزر نیمش سانانته، ایمیل هش هست info@sananetco.com و توی این استپ اگر من SMTP سرور رو روی گیت لب کانفیگ کرده باشم یه ایمیل میره برای این آدرس و میگه پسوردت رو خودت مشخص بکن و خودش هم میگه ریست لینک جنریت میشه و سند میشه به یوزر که من اینجا ندارم یه همچین چیزایی رو. میگه یوزر تایپتو بگو رگولار باشه یا میخوای ادمنستریتور باشه. میگم نه، میخوام که یک ادمنستریتور یوزر باشه، میخوام یوزر روت رو در آینده برم که کامل دیزیبلش بکنم. اینجا روی create user کلیک میکنم. من اینجا SMTP سرور نداشتم بره ایمیل بزنه و بخواد که پسوردش یوزر ریست بکنه. روی ادیت کلیک میکنم، میام اینجا خودم پسورد یوزر رو مشخص میکنم، یه پسوردی میذارم و میام سیف چنج میزنم. بعد میگه که پسوردات مچ نیستن با هم دیگه، خسته نباشم. تایپ کنیم اینو. خب حالا الان روی سیف چنج میزنم، اوکی سیف شد. حالا الان اگر که من ساین اوت کنم میتونم با یوزر سانانتی که ایجاد کردم لاگین بکنم و عملا دیگه یوزر روت رو نداشته باشم. یعنی اینجا میگم سانانت و پسوردش رو مینویسم.
اولین بار که یوزر لاگین میکنه بهش میگه که کارنت پسورد تو بده. حالا میگه یه پسورد جدید برای خودت ست بکن. خب آپدیت پسورد، دوباره باید لاگین بکنیم. اینو من آپدیت پسورد میزنم که اشتباه کردم چون برای یوزر روت در نظرش گرفت. اشکالی نداره. اوکی، این هم میشه از یوزر درست کردن و نصب خود گیت لب. حالا میتونم برم گروه درست بکنم، پروژه هامو در قالب این گروه ها دسته بندی بکنم. میتونم نیم اسپیس برم جلو، به ازای هر یوزر یک مسیر روی گیت لب من اضافه میشه و بخوام که پروژه های اون یوزر در قالب اون اکانت خودش ایجاد بشه، یعنی خودش که پروژه درست میکنه میتونه این شکلی باشه و بخوام دسته بندیشون بکنم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. مراقب خودتون باشین و خدا نگهدار.